वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा من میدونم حسنا که همتون ازم ناراحتین ولی من به خاطر غرور بابام نمیتونستم رویاهامو فدا کنم. پس تو هم آبروش رو فدا کردی مگه نه؟ تو این حرفو نزن، منو درک کن. مینا اگه بخوامم نمیتونم درکت کنم. تو میدونی بعد رفتن دایی جون سکته قلبی کرد، اونم فقط به خاطر تو. اون حالا نمیتونه تو روی کسی نگاه کنه. از خونش و از محلش بیرونش کردن، اونم فقط به خاطر تو. من میدونم حسنا اینا همش تقصیر منه، ولی حالا میتونم براشون خونه بهتری و زندگی بهتری فراهم کنم. فکر میکنی میتونی با دادن پول آبروی رفته اونا رو پس بدی؟ که هر روز مجبور بودن حرفای مردم رو بشنون. من میدونم که من مقصرم، ولی اونا مامان بابای منن. والدین اشتباه بچه هاشون رو میبخشن مگه نه؟ ببین حسنا، بابا منو ببینه میبخشه. تو به بابا میگی مگه نه؟ بگو لطفا، تو اونو راضیش کن و بهش بگو اون منو میبخشه. میگم، حتما بهش میگم. آخه منم میخوام که دایی جون همه چی رو فراموش کنه و تو برگردی پیشمون. دلم برای همتون تنگ شده. ماجد بیا بگیر غذا تو بخور، اون که الان نمیاد، فردا باید بری سر کار. نه من گرسنم نیست. این چه کاریه؟ از هر کی میپرسم میگه گرسنم نیست. غذای چیو گرفتی؟ خودتو شو کن که اون عروسمون نشد، وگرنه میمردیم از خجالت. وگرنه نمیتونستین تو روی مردم نگاه کنی. تو کجا داری میری؟ مامان تو میخوای که همینجوری بشینم و نگاه کنم؟ میرم پیداش میکنم و میارمش. بیلو وایستا منم باید بیام باشه؟ حسنا اومدش، حسنا اومد. آخه دخترم چرا اینقدر دیر کردی؟ بابا اون میناست، مینا دختر منه، زن داداش. برو از اینجا، برو. تو این خونه جایی نداری. برو نمیخوام ببینمت. بیا تو حسنا. بابا علی جان چطوری؟ علی تمنا چشتو باز کن. تمنا اونی که باش اومده رو صداش بزنید بیاد اینجا. چشتو باز کن علی. چی شد آقای دکتر؟ چششو باز کرده. شما باید صحبت کنید. اگه مشکلی پیش اومد بهم اطلاع بدید. باشه؟ آره حتما. علی جان خوبی؟ تمنا کجاست؟ حالش چطوره؟ تمنا اینجا نیست علی جان، یه جایی رفته. خدا رو شکر که به هوش اومدی عزیزم. مگه کجا رفته؟
من نمیدونم که کجاستون. ببین علی، بهت که گفته بودم بهش زیادی توجه نکن، اون ارزششو نداره عزیز دلم، در حالی که بهش گفتم نرو ولی رفت. اون اصلا بهت فکر نمیکنه. در هر صورت من اینجام، کنارتم. خیلی خوشحالم که دوباره به هوش میبینمت عزیز دلم. خیلی خوشحالم عزیزم. خدا رو شکر، خدا رو شکر، خدایا شکرت عزیزم. خدا رو شکر. کجاست؟ تمنا کجاست؟ بابا یه بار در رو باز کن. خدا تو رو به جون من قسم یه بار حرفم رو گوش کن. شوهر خواهر قهر رو بذارین کنار. جوونه، یه بار حرفشو گوش بده. مامان عبدالمجید، دخترمون اون بیرون وایساده. اینقدر ظلم نکن، بذار یه بار بیاد تو، فقط یه بار ببینمش، بذار ببینمش. گوش کن، اون دخترمون نیست. اون روزی که فرار کرد و یادت میاد، من دیگه دختری به اسم مینا ندارم. اون برام مرد. بابا تو رو خدا حرفمو گوش بده بابا. این در خونه هر کی میخواد باز کنه، اما اگه کسی درو باز کرد جنازه منو از این خونه میبرید بیرون. عبدالمجید، عبدالمجید، مینا دخترم. خدا علی، نه همینجوری بخواب عزیزم، بخواب. تمنا نیومده. اون مگه کجا رفته؟ بی خیال علی، تو انقدر تو زندگیتون رو مهمش کردی که ندیدی براش مهم نیست اصلا. ببین توی این وسط رو رها کرده و رفته. اگه یه ذره براش مهم بودی مگه میرفت از اینجا؟ بهش زنگ زدید؟ تا حالا 1000 بار زنگ زدم ولی گوشیش خاموشه پسرم. خب حالا تو استراحت کن عزیزم، باشه؟ دکتر گفت زیادی صحبت کردم براش خوب نیست. من اینجا کنارتم عزیزم، چرا نگرانی؟ خدا رو شکر که جون سالم به در بردی. من که با شنیدن این خبر خیلی نگران شدم. اگه تو چیزیت میشد من چی کار میکردم علی؟ عمه جان، من چیزیم نمیشه. من حالم خوبه، نگران نباشین، من کنارتون هستم. برو پسرم غذا تو بخور، غذا بده بهش. برو. خدا من چی کار کنم؟ دخترمون بیرونه. مامان درو باز کن. مامان قربونت بره، دخترمون بیرونه. حالا کی شوهر خواهر رو راضیش کنه؟ واقعا؟ ببخشید یه لحظه گوشی. مامانم پشت خطه. باشه. سلام مامان. انی؟ کجایی تو دختر؟ خونم. خواب بودم. واسه پرسیدن این زنگ زدی؟ انی تو با وجود اینکه میدونی علی زخمی شده بازم گرفتی خوابیدی؟ اوف مامان، من دکتر نیستم که خوبش کنم. به هر حال حالش چطوره؟ برای چه فرقی میکنه که چطور باشه؟ فوری پاشو بیا بیمارستان. فهمیدی چی گفتم؟ شما که نمیتونین به من زور بگین. این چه کاریه میکنی آخه؟ فعلا نمیتونم بیام. فردا اگه شد میام و آره فردا باید پروژه کالجم هم تموم کنم. مهلت آخرشه. انی من چیز دیگه ای نمیخوام بشنوم، فهمیدی؟ هر چی
چی که میخواد باشه. تو فردا توی بیمارستان هستی و تمام. فهمیدی؟ حالا خوب شد؟ من که بهت گفتم فردا کلی کار دارم و باید زود بیدار شم. من میرم بخوابم. فعلا. اما من نمیدونم با این دختر چی کار کنم. سلام ویکی. जिस जीत की थी ख्वाहिश उस जीत से मैं हारा उसने छीना मेरा सब कुछ बन गया टूटा एक तारा कभी खोया मेरा कुछ समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा जख्म ऐसा लगा بابا مینا دخترم. برو از اینجا، برو. تو تو این خونه جایی نداری. برو نمیخوام ببینمت. آبجی گریه نکن. من همیشه درکت میکنم، ولی اصلا ناراحت نشی. اینا همش فقط به خاطر حسناست. چرا به من اینطوری ظلم میزنی ها؟ اگه میدونستی که مینا کجاست بهمون میگفتی الان اوضاع اینطوری نمیشد. زندایی من عمدن این کارو نکردم. خودتو بیگناه جلوه نده. امروز یهویی مینا رو چطوری دیدی؟ آبجی حرفمو قبول کن. این از اول میدونست مینا کجاست و اینم خوب میدونست که اگه مینا رو اینجا بیاره شوهر خواهر خیلی عصبانی میشه و بیرونش میکنه. اگه از اول ما رو در جریان میذاشی حداقل ما شوهر خواهر رو آروم آروم راضیش میکردیم که اینجوری شر نشه. ای خدای من، دختر بیچاره چطوری گریه میکرد. هی به خدا من که دلم خیلی به حالش سوخت. دخترم چه بدی در حق تو کرده بود. دخترم همیشه تو رو دوست داشت. اونا رو همه رو فراموش کردی. حتی یه ذره به اون فکر نکردی. زندایی من راست میگم، قبل از این ندیده بودمش. امروز برای اولین بار دیدمش و آوردمش اینجا. من نمیدونستم که دایی جون این کارو باهاش میکنه. بفرمایید افسر پلیس. ببخشید خانم که مزاحم شدم. اومدیم که اظهاراتو بگیریم. نه فعلا نه. حال علی هنوز خوب نشده، نمیتونه اظهاراتو بده. نه مجا، من خوبم. من در خدمتم. اگه سوالی هست. علی آقا بگین که این اتفاقا چجوری افتاد؟ بعدش بیهوش شدم افتادم زمین. ببینم شما رو میخواستن بدزدن، درسته؟ بله. آیا شما اونا رو میشناختین؟ منظورم اونه که اونایی که دزدیدنتون. نه آقای پلیس، من با کسی دشمنی ندارم. اگه اون آدم رو دوباره ببینی میتونی بشناسی اشاره؟ بله. خب الان ما میریم و به زودی و مجرم رو پیداش میکنیم.
ممنون که وقت گذاشتین. واقعا ازتون ممنونم. علی تو خوبی؟ درد که نداری نه؟ آره خوبم. جای نگرانی نیست. تمنا تو کجا رفته بودی؟ میدونی علی چند وقته که منتظرته؟ وقتی چشاشو باز کرده اول از تو پرسیده. من فکر نمی کنم تو ذره‌ای به فکر علی باشی. من چه میدونستم؟ دارم تو آسینم مار پرورش میدم. آخه از جون من چه میخوایی؟ آخه از سون دخترم دست شایسته. اگه یه بار دیگه رو حسنا دست بلند کنی خودم حساب تو میرسم. تا امروز هر کاری که کردی من هیچی نگفتم. دیگه تمومه. بیا دخترم بریم داخل. تو رو خدا میبینی آبجی؟ از صورت چقدر معصومه ولی رفتارش رو ببین. من که از اول میدونستم. چی میدونستی؟ آبجی شما هم خیلی ساده ای. نمیبینی چطور شوهر خواهر طرفداریشو میکنه از اون طرف دختر بیچارت تنها مونده؟ من آبجی 100% مطمئنم. مطمئن برای چی؟ خب خواهر جان همینه که مینا رو از خونه فراری داده تا شما تنها بمونید و خودشو جلوی چشم شوهر خواهر خوب نشون بده. آبجی شمی من از اول میدونستم اینا همش کار این دختره ولی اون باباش باور نمیکنه. اون نمیخواد حقیقت رو بشنوه. من چقدر براش زحمت کشیدم آخرشم بهم دستمزدمو داد. منم نگرانم که اگه این دختره عروسم بشه منم باید تمام عمر مثل شما بشینم همینطوری گریه کنم. از اون طرفم پسر ساده منو فریب داده. باید حتما یه کاری واسه این دختره بکنم. مینا دخترم الان کجایی؟ چقدر گریه کرد. عمه شما که منو فرستاده بودین منشی علی رو برسونم. من؟ آره اون دختره. علی خیلی دختر خوبیه. اون برای تو خونم اهدا کرد. بعد عمه نگران بود که چجوری بره و من رسوندمش. وگرنه من چطور میتونم تو رو تو این وضعیت رها کنم و جایی برم؟ عمه شما تمنا رو فرستاده بودی؟ من فکر کردم تمنا خودش رفته. تو چرا از عمه شکایت میکنی؟ عمه که به فکر همه هست. ایشون نگران بود به من گفت خب منم رسوندمش. من میرم بیرون. میرم و بعدن میام. برو حسنا با هم حرف نزن. دایی جون یه بار به حرفم گوش بدین. حسنا تو منو فریب دادی. یواشکی میرفتی مینا رو میدیدی. به خدا دایی جون من با مینا ملاقات نکردم. اون منو اتفاقی دید و خیلی اصرار کرد که بیارمش اینجا شما رو ببینه. دایی جون من میدونم شما مینا رو خیلی دوست دارین. یه بار فقط یه بار اونو ببخشید. آخه زندایی رو ببینین چقدر ناراحته. ببینم تو هنوزم به فکر زنداییتی؟ آخه دختر خودت هم خوب میدونی ازت متنفره. میدونم دایی جون ولی نفرت رو فقط میشه با محبت از بین برد. دایی جون من شما رو خیلی دوست دارم. مینا هم مثل خواهرمه. به خاطر هیچ کس نه، فقط به خاطر من. به خاطر من یه بار اونو ببخشی لطفاً. ببین حسنا تو از من جون بخواه. من به تو نه نمیگم عزیزم ولی ازم نخواه مینا رو ببخشم اصلا. دایی جون لطفاً یه بار. خوبی؟ درد که نداری؟ به من بگو همه چی خوبه؟ آره من خوبم. میدونی
حالا که تو اومدی همه ی دردام خوب شدن. من میدونم که حتما ناراحت شدی، ولی اگه اونو تنها میفرستادم. این چه حرفیه؟ من اصلا ناراحت نشدم. خیلی کار خوبی کرد که خودت رسوندیش. من هیچ وقت دیگه تنها نمیذارم. قول بده. من قول میدم که از امروز به بعد هیچ وقت تنها نمیذارم. هیچ وقت. اینجا چی کار میکنی؟ کجاست؟ من الان اینو نمیتونم بهت بگم. چرا؟ ببین از اینجا برو. اگه بخواد کسی تو رو ببینه به مشکل برمیخوریم. تو یه کار کوچیکو نتونستی بکنی، همونجا میکشتیش دیگه. میکشتمش اگه اون پسره نمیومد. اون پسره برادرزاده منه، فهمیدی؟ اینجا همه اونو میشناسن. از اینجا برو. یالا از اینجا بزن برو قبل از اینکه کسی ببینتت. ببین راستی منو قاطی این ماجرا نمی کنی. اسم منو اصلا نمیاری، فهمیدی اینو؟ یه لحظه وایسا ببینم. بیا این پولو بگیر و برو پیش دکتر. من این پولتو نمیخوام، من مینه رو میخوام، فقط اونو میخوام. خیلی خوب باشه، وقتش برسه اونم اتفاق میفته. تو رو خدا برو از اینجا دیگه، برو. وای خدای من. افسر پلیس شما. من آب میارم. این گوشی مال کیه؟ فکر کنم برای آقای پلیسه. بیا. بهتری. کجا میری؟ به افسر پلیس گوشیشو بدم. باشه. تمنا یادت باشه به هم قول دادی دیگه تنهام نمیذاری. علی من دوباره میام. مگه میتونم ولت کنم؟ تمنا میدونی من بدون تو یه لحظه هم نمیتونم زندگی کنم. وقتی تو رو از جلوی چشمام بردن، جلوی چشمامو تاریکی گرفت و دیگه هیچی ندیدم. علی تو هر کاری که برام انجام دادی من هیچ وقت فراموش نمی کنم. خدا رو شکر که تو الان خوبی. اگه تو چیزت میشد من خودم هرگز نمی بخشیدم. تمنا ازت خواهش میکنم که هیچ وقت جلوی من گریه نکنی، چون من همه چی رو میتونم تحمل کنم جز دیدن اشکای تو. الان تو با همی دیگه نیازی به این اشکا نیست. علی لطفاً همینطوری استراحت کن. الان زخم تازه است. خیلی درد داری مگه نه؟ این همش به خاطر منه. اگه من با تو دعوا نمی کردم و خونه رو ترک نمی کردم معذرت میخوام علی، لطفا منو ببخش. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ دارم میبینم که تو چند تا چهره داری و
پشت هر چهرت تو چقدر زیبا به نظر میرسی. حالا من برم؟ زود میام. صبر کن ببینم تو کی هستی؟ این راننده منه. وسایلم آورده بودش. درسته الان میتونی بری. چرا پیشونی زخم خانوم؟ دیشب از راپله افتاده بودش. آقای پلیس شما؟ بله گوشیمو فراموش کردم. اینه؟ آره ممنونم. خودشه. من دیگه میرم. شما هنوز اینجایی؟ من فکر کردم رفتی. علی که اینجا تو بیمارستان من چجوری تنهاش بذارم و برم؟ من که اینجا مراقب علی هم هستم. شما برین خونه و استراحت کنین. راستی فردا یه دست لباس و صبحونه هم با راننده برام بفرستین لطفاً. بالاتر یالا برو بالاتر حسنا یه لحظه بهم بگو میدونی مینا کجاست؟ زندایی من نمیدونم مینا کجاست. چرا داری به من دروغ میگی؟ من راستشو میگم زندایی من نمیدونم اون کجاست. تو اونو کجا پیدا کردی؟ زندایی رئیسم تصادف کرده بود. مینا رو یهویی تو بیمارستان دیدمش. حسنا کجا دادی میری دخترم؟ دایی جون من دارم سر کار میرم. آخه یه روز به خاطر شما مرخصی گرفتم ولی چون کارم جدیده نمیتونم. من که بهت میگم دیگه کار نکن. شوهر خواهر این چه حرفیه که میزنی؟ همچین شغل خوبی اصلا گیر نمیاد دیگه. اون روز انقدر بهش حرف زدی و بهش تیکه انداختی، الان باز دوباره داری بهش میگی بره سر کار؟ شوهر خواهر من که هیچ منظور بدی نداشتم. چون نگرانش بودم اون حرفا رو از سر دلسوزی بهش گفتم. منم واسه همین نگرانی است که بهش میگم بهتر دخترم سر کار نره. این چه حرفیه که میزنی؟ اگه اون کار نکنه کیه خرج خونمونو بده؟ من که هنوز زندم یه کاری انجام میدم. دایی جون این حرفو نزنید. من نمیتونم این کار رو رها کنم. چرا نمیتونی دخترم؟ من نمیتونم بشنوم دارم پشت سرت حرف میزنم. شوهر خواهر لطفاً منو ببخش، اشتباه از منه. شوهر خواهر از این به بعد بیلو میرسونتش. این خوبه؟ بیلو؟ بله مامان. عجله کن بیا پایین. الان میام پایین. بیا برسونش. عجله کن پسرم این وظیفه توه. حسنا رو برسون. درسته. بذاری من لباسامو عوض بکنم و بیام. تمنا داشتم به این فکر میکردم اون روز داشتی درباره کی حرف میزدی؟ کی؟ همونی که بهم خون داده بود. کارمندتون حسنا. که اینطور پس باید ازش تشکر کنیم. ولی خیلی کار خوبی کردی که اونو بردی و رسوندیش. مگه نه؟ تمنا به چی فکر میکردی؟ چیزی نیست.
سلام عمه جان. علیکم السلام. چطوری عزیزم؟ خیلی بهترم. میدونی من امروز برات سوپ دلخواه تو آوردم، همونی که دوستش داری. میدونی انی برات درستش کرده. انی خودش کجاست؟ اون دلش میخواست بیاد ولی من نذاشتم عزیزم. بیچاره از صبح اول وقت تو آشپزخونه بود تا برات سوپ آماده کنه. دیگه تا میخواست حاضر بشه که بیاد دیر میشد عزیزم. منم گفتم شاید خیلی گرسنته، گفتم زودتر برات غذاتو بیارم بخوری عزیزم. راضی نبودم این همه بخواد زحمت بکشه. این چه حرفیه علی؟ ما که از خودتیم عزیزم، غریبه که نیستیم. اگه ما ازت مواظبت نکنیم پس کی میخواد بکنه؟ ممنونم بچه. خواهش میکنم عزیزم. چطوری علی آقا؟ خیلی بهترم دکتر. باشه پرونده تو ببینم. خدا رو شکر دیگه حالتون خیلی بهتر شده. من برگه مرخصیتون رو می‌نویسم که برید خونه. فقط یادتون باشه که داروهاشو باید سر وقت و منظم بخورید. بله حتما. دیگه مشکلی ندارم. میتونم خیلی ممنونم از مراقبتتون آقای دکتر. مرسی آقای دکتر. چشمت روشن علی جونم. دیگه میتونیم بریم خونه عزیزم. ممنونم. خیلی خوشحالم علی. منم همینطور. خوب شد که اومدی. چرا گفتی بیام اینجا؟ بی احترامیایی که بهم شد کافی نبود؟ ویکی، من که چند بار ازت معذرت خواستم. در هر صورت هیچ کس خونی نیست. باشه بریم تو. مگه چه کار مهمی داشتی؟ ببین من همه کارامو ول کردم اومدم اینجا. موضوع زندگی منه. یعنی چی؟ ویکی، من بدون تو نمیتونم. بیا ازدواج کنیم. ازدواج؟ مامانم میخواد من زن علی بشم. ولی من نمیتونم الان ازدواج کنم. تو که میدونی وضعیت اقتصادی الان من اصلا خوب نیست. تو اصلا نگران اون نباش. پولی که من دارم مال تو هم هست. از علی حقمو میگیرم. ولی مامانت چی؟ به نظرتون راضی میشه؟ نه، بی خیال. بریم تو. بیا. هیچی انقدر تو رو ناراحت کرده؟ اگر چیزی شده بهتره بهم بگی. علی، من چرا باید ناراحت باشم؟ من که خیلی خوشحالم. تو خوب شدی و داریم میریم خونه. تو این مدت به خاطر من تو نتونستی به کارت برسی. علی، هیچی مهمتر از تو برام نیست. دیگه این حرفو نزن. الانم دیگه رسیدیم خونه. من دخترمو حتما پیدا میکنم. هیچ قدرتی نمیتونه تو دنیا جلومو بگیره. منو از دخترم کسی نمیتونه جدا کنه. من حتما پیداش میکنم. من میرم.
شما اومدین؟ حالت خوبه؟ این اینجا چی کار میکنه؟ वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी पे